سه زنده مورد صفت. هر کسی یکی از این سه ویژگی ها در وجودش باشد زنده متحرک است. دوست خوب، من شما زنده هستید، باید زندگی کنید. اگر این سه چیز خدای نکرده در وجود مبارک شما هست، دورش بکنید تا زندگی پرثمر برایتان خلق. 1. بی هدفی. انسانی که هدف نداشته باشد مرده بیش نیست. اگر شما در نظر بگیرید در سر چهارراهی هستید ولی نمیدانید به کدام سمت میروید، چی فرق میکند به کجا میروید؟ اگر ما سر چهارراهی باشیم، ندانیم به جنوب میرویم یا شمال یا شرق یا غرب، اصلا حرکت ما بی مفهوم است. چه حرکت بکنیم چه نکنیم هیچ تفاوت برای ما ندارد، چون اصلا نمیدانیم به کجا میخواهیم برسیم. ما امروز زنده هستیم ولی هدفی نداریم. اینجاست که افسردگی، پریشانی، کسالت، ناامیدی به سراغ ما می آید. اعصابمان خراب می شود، بالای این غر شو بالای اون غر شو، غذا رو می خوریم هضم نمی کنیم، در بستر خواب می رویم خوابمان نمی برد، موبایل نگاه می کنیم سرمان را درد می گیرد، کتاب می خوانیم دلیلی برای کتاب خواندن نداریم. چرا؟ چون ما بی هدف بودیم. بی هدفی در حقیقت ما را زنده مرده می سازد. 2. بدون تغییر. انسانی که تغییر نمی کند زنده مرده ای هست، زنده مرده صفت هست. کسی که تغییر نمی کند، دکتر انیش می گفت اگر از من پرسان بکنن که آدرس احمق‌ترین آدمی روی زمین را به من بده، من آدرس کسی را به اون می دهم که می گوید من همینی که هستم، تغییر نمی کنم. کسی که تغییر نکند دوستان مرده متحرک است. دنیا تغییر است، دنیا رشد است. کسی که تغییر نکند اون یک مرده واقعی هست، مرده بیش نیست. پس دوست خوب من، تلاش کن، حرکت کن، تغییر بده خود را. مومنی که امروزش با دیروزش یکسان باشد مومنی است که ضرر کرده است. یک مومن واقعی دیروزش به مراتب بهتر از پریروزش هست و امروزش بهتر از دیروزش و فردایش بهتر از امروزش می باشد. پس در حال تغییر، در حال تکانش، در حال فرگشت باشید تا به جاهایی که می خواهید برسید. 3. مرده زنده صفت کسانی هستند که وقت خود را ضایع می کنند، ضایع کنندگان وقت. اینها مردگان متحرک هستند. عمر خود را می گیرند، می سوزانند. زندگی بزرگترین هدیه‌ای که خداوند به آنها داده است. هرگز این عمری که می رود دیگر بر نمی گردد. باید ازش استفاده کنیم. استفاده فوق‌العاده باید صورت بگیرد. بنابراین دوست خوب من، این سه چیز را از زندگیتان دور کنید، به جایش مثبت‌ها را جایگزین کنید. بی هدفی را با هدف داری. 2. تغییر پذیری بدون تغییر را با تغییر پذیری. 3. ضایع کنندگان وقت نباشید بلکه استفاده کنندگان وقت باشید. آنگاه زندگی پرثمر و با سعادت خواهید داشت، چون شما سزاوار یک زندگی با شکوه هستید.